گرامی داشتی نام نیکی بابا جان غفورов مکتب بزرگی تربیت خودآگاهی خودشناسی تاریخی و افتخاری ملی میباشد. بنابراین ما را ضرور است که خاطره این فرزند فرزانه ملت را پاس داریم. شاه اثر تاجیکان و دیگر آثار بیگزند او را پیوسته آموزیم و از کار و فعالیت فداکارانه‌اش سبق بگیریم. این برای نسل جوان بسیار یک نمونه عبرت است. من نسبت بابا جان غفورov یک شخص فدایی نسبت به ملت تاجیک را می‌بینم. درود شنونده های گرامی، با توجه شما گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی از روی کتاب تاجیکان اکادمیک بابا جان غفورov، نشر مختصری علمی عاموی، راوی هنرپیشه خلقی تاجیکستان قربان صابر. آغاز گفتار 31. بابا جان غفورov، تاجیکان. تاریخ قدیمترین، قدیم، عصر میانه و دوره نو. شرح و توضیح مختصری علمی و عاموی. فصل 3. پیدایش مناسبت‌های فئودالی در آسیای میانه. فصل 3 کتاب تاجیکان که از 2 باب عبارت است، تاریخ عصرهای 4-6 خلق تاجیک و منطقه را در بر میگیرد. اکادمیک بابا جان غفورov در این فصل دایر به پیدایش مناسبت‌های فئودالی در آسیای میانه، طایفه و خلقیت‌های آریا تبار منطقه در عصرهای 4-6 میلادی، تشکیلیابی شاهنشاهی ساسانیان، آمدن کداریان، خیانیان و هیتالیان، تشکیلیابی دولت هیتالیان، مسئله های تاریخ سیاسی و اتنیکی، خاقان ترک و نفوذ آن در آسیای میانه، مبارزه ساسانیان و هیتالیان و هیتالیان و خاقانی ترک، شورش های مردمی، پراکندگی سیاسی در آسیای میانه، تخارستان و سوخت در عصرهای 6-7، ملک‌های استروشن و فرغانه، حیات اجتماعی و اقتصادی و فرهنگی آن در زمینه سرچشمه‌های معتمد و دستاوردهای علمی تاریخ و باستانشناسی شوروی و جهانی معلومات مفصل منظور می‌نماید. باب 1. طایفه ها و خلقیت های آسیای میانه در عصرهای 4-6 میلادی. 1. تاریخ سیاسی، دولت ساسانیان. در این باب اکادمیک بابا جان غفورov آید به طایفه ها و خلقیت های عصرهای 4-6 آسیای میانه معلومات داده، بیان مسئله را از تاریخ سیاسی، انیخترش به سر قدرت آمدن سلاله ساسانیان آغاز می نماید. در ابتدای عصر 3 میلادی در نتیجه جنگ های دورودراز با ریمی ها و نزاع و مبارزه های داخلی دولت اشکانیان پارت زوال یافت. زیدیت صنفی تیز و تند شده، اشراف فارس با موغان زردشتی همدستی کرده در این مبارزه مقام نمایان را صاحب شدند. در اول سال 220 میلادی حکمران ولایت استخر اردشیریک بابکان ساسانی حاکم تمام فارس گردید. سال 224 اردشیریک لشکر آخرین نماینده اشکانیان را شکست داده حاکمیت را به دست گرفت و دولت تأسیس داد که در تمام سرزمین ایران وسعت پیدا کرد.
دولت ساسانیان زیاده از 400 سال وجود داشت. دوره ساسانیان با چنین جهت‌ها بیشتر جالب دقت است. اولا رشدی با سرعت مناسبت‌های فئودالی تقریباً از عصر 4 میلادی. ثانیاً بلند شدن مقام حاکمیت مرکزی برخلاف قوه‌های مرکزگریزی والی و حاکمان علاهیده بعض ناحیه‌ها. سیوم بالاروی تأثیر مغان زردشتی، دینی دولتی شدن آیین زردشتی. به اردشیر یک چنین حکمت را نسبت می‌دهند: تخت پایه محراب است و محراب پایه تخت. در عهد پسر و وارث اردشیر شاپوری یک 242-272 ساسانیان لشکر ریمی ها را تارومار کرده، در یک محاربه امپراتور ریم کشته و در محاربه دیگر امپراتور ریم اسیر افتاد. دولت ساسانیان در عهد شاپوری 309-379 خیلی قوت گرفته در شرق و غرب در چندین محاربه ها غالب آمد. شاهنشاه یزدگرد یک سالهای 399-420 باشد کوشید که به نصرانیان تکیه کرده حقوق اشراف و مغان زردشتی را محدود نماید. دولت ساسانیان در عهد خسروی یک انوشیروان سالهای 531-579 به اوج اقتدار خود رسید. خسروی یک حتی یمن عربستان را تسخیر نمود و چند اصلاحات حربی نیز گذراند که آنها مناسبت‌های فئودالی را مستحکم و به انکشاف میم بعده آن مساعدت نمودند. اصلاحات انداز، حربی و مأموری خسروی یک دارای اهمیت کلان بود و باعث پرقوت شوی حاکمیت مرکزی گردید. دولت ساسانیان در میانه‌های عصر 5 ناحیه‌های آسیای میانه را از دست می‌دهد و این منطقه به دست کوچمنچیان می‌گذرد، ولی کمی بعدتر آنها موفق می‌شوند که ناحیه‌های ترکمنستان جنوبی امروزه را از نو به تصرف خود درآورند. دولت ساسانیان سال 651 در نتیجه هجوم عرب‌ها از بین رفت. کیداریان اکادمیک باباجان غفوروف در بررسی مسئله کیداریان به مأخذهای دست اول به مانند سالنامه بیشی خطایی، تاریخ شمال یا تاریخ سلاله های شمالی که سالهای 386-581 را فرا می گیرد. مؤلفش لی ین شاو می باشد. بیشی و دیگر مؤلفان تکیه نموده و خلاصه می آید که کیداریان تقریبا در سالهای 412-437 تخارستان و قندهار را تصرف کرده بودند. در مأخذهای غرب پریسکیپانی مؤرخ، دیپلمات و نویسنده آخری دوره انتیقی عصر 5 مؤلف اثر تاریخ روم و فعالیت اتیلا در 8 کتاب گفته می شود که گونهایی که آنها را کیداریان می نامند سال 456 و من بعد ضد ساسانیان مبارزه بردند. علاوتاً او می نویسد که شاهنشاه ساسانی ضد گون و کیداریان می جنگید. در اساس مأخذهای چینی اکادمیک باباجان غفوروف خلاصه می برآورد که کیداریان خیش کوشانیان و حتی یک جزء کوشانیان بودند، ولی همزمان بیان می دارد که این ادعا را دیگر مأخذها تصدیق نمی کنند. مسئله مناسبت کیداریانی به هندوستان رفته و آن کیداریانی که به قول پریسک ضد ساسانیان جنگیدند روشن نیست. در علم تاریخ چند فرضیه پیشنهاد شده است که موافق یکی از آنها کیداریان و خیانیان قریب یک طایفند و از بس که خیانیان به نام تابع شاه کیداریان بودند بنابراین آنها را هم کیداریان می نامیدند. معلوماتی هست که کیداریان هنوز سال 477 از گندهره
به خیتای هیئت سفارت فرستادند. خیانیان راجع به برآمدی نژاد خیانیان، اکادمیک باباجان غفوروف در اساس عقیده ای مارکوارد پیشنهاد می نماید که خیانیان با کوشانیان یک می باشند. تاریخ سیاسی خیانیان را بررسی کرده علامه می نویسد که سال 359 در اساس معاهده خیانیان در هیئت لشکر شاپوری دو در قریبی شهر سوریه امیده در جنگ اشتراک داشتند. در آخر سالهای 60 و میانه سالهای 70 شاپوری دو بار بر ضد کوشانیان که پایتخت آنها بلخ بود لشکر کشیده است. تفصیلات این محاربه ها را مورخ ارمنی فاوست بوزن به قلم داده است. فاوست بوزن یا فاوستاس بوزن، فاوست ویزانتیسکی، مورخ ارمنی عصر 4، مؤلف تاریخ ارمنستان، عبارت از 6 کتاب. در اینجا زیر نام کوشانیان، کیداریان، خیانیان یا خود احتمال هر دوی آنها در نظر داشته شده است. باید قید کرد که در مأخذها خیانیان و کیداریان بین خود آمیخته می شوند، اما بین خیانیانی به منطقه نو آمده و کوشانیانی از قدیم معلوم علاقه هست. در عهد یزدیگرد دو سالهای 438-457 ضد کوچمنچیان شمال جنگ ادامه داشت. اشتراکچی و هم عصر این جنگ مورخ ارمن ایگیشه وردپت سالهای 410-475، مورخ ارمنی، مؤلف کتاب دایر به وردن و جنگ ارمنها. یک بخش کتاب او مبارزه دین نصرانی با تعلیمات زردشتیه در عصر 5 در ارمنستان نام دارد. خبر می دهد که شاه ساسانیان ناگهان به کشور خیانیان تاخت که آنها را کوشانیان هم می گویند و 2 سال حرب زد ولی نتوانست آنها را به اطاعت درآورد. خلاص می نویسد اکادمیک باباجان غفوروف، 2 مأخذی که با هم مطلقا وابسته نیستند خیانیان را با کوشانیان علاقمند کردند. هیتالیان آید به مسئله مذکور اکادمیک باباجان غفوروف می نویسد که در یک مأخذ ارمنی که به سال 450 نسبت دارد کشور هیتالیان ذکر شده است. دولت هیتالیان در سالهای 50 عصر 5 به درجه قوت گرفت که به دیگر مملکت‌ها از جمله سال 456 به خیتای سفارت می‌فرستاد. در عهد پیروز سالهای 459-448 مبارزه ساسانیان با هیتالیان به اوج خود رسید. پیروز ضد هیتالیان 3 بار جنگیده است. در نبرد آخرین ضد هیتالیان پیروز به خندقی که مخصوص در سر راه کنده شده بود افتید و کشته شد. این واقعه نه فقط در سرچشمه های عربی بلکه این چنین در سرچشمه های سوریانی، ویزانتی و ارمنی هم تصویر شده است. دولت ساسانیان در آخرهای عصر 5 به هیتالیان باج میداد. هیتالیان بین سالهای 467 470 و 480 سوغد را اشغال کرده. سال 479 ناحیه تورفان، سالهای 490 497 ارومچی، بین سالهای 497 و 509 قراشره را ضبط کردند. هیتالیان در سرزمینی گسترده دولت به وجود آوردند که قلمرو آن از قلمرو دولت کوشانیان هم کلانتر بود، اما ضعیف و نااستوار. صرف نظر از این، هیتالیان در تاریخ خصوصا در اتنوگنز خلقهای خراسان بزرگ و هندوستان نقش مهم بازیدند.
باباجان غفورов، تاجیکان. تاریخ قدیمترین، قدیم، عصر میانه و دوره نو. شرح و توضیح مختصری علمی و عاموی. شنونده های گرامی، شما گفتار ادبی را از سلسله خوانش بدیعی از روی کتاب تاجیکان اکادمیک باباجان غفورов، نشر مختصری علمی عاموی را در قرائت هنرپیشه خلقی تاجیکستان قربان صابر شنیدید. محرر سیدزاده عابدجان، کارگردان عبدالمنان رحمان. این گفتار سال 2024 ثبت شده است. انجام گفتار 31. آموزش کتاب تاجیکان جوانان ما را هشدار می دهد که نیاگان فرزانه ما در مسیر تاریخ چه جایگاهی مقدس داشتند. کتاب تاجیکان احساس خودشناسی ملی و زیرکی سیاسی را در دل و ذهن جوانان ما تحکیم می بخشد.